انسان متفکر سوار بر زورق اندیشه و تفکر آب باریکه شناختش از جهان را طی کرد. به رود درک هستی رسید و در امتداد فهم جهان رفت تا اقیانوس شناخت را هرچه بیشتر در نوردد. این چنین همواره رازهای ناگشوده جهان در برابر انسان گشوده شد و حقیقت هستی را بیش از پیش در برابر انسان قرار داد. تبیین جهان قسمت دهم، مختصری از سیر اندیشه انسان درباره جهان. در طول هزاران سال بشر همیشه کنجکاوانه به جهان پیرامون خودش نگاه می‌کرده. درخت، کوه، حیوان، دشت، دریا، آب، آتش، خورشید، همه اینها سوال انگیز بودند. مظاهر بی نهایت هستی مورد سوال واقع گرفتند که اینها چه هستند و چه رابطه‌ای با هم دارند. مظاهری که در لوح ضمیر بشر به طور مجزا و جداگانه نقش می‌بست بدون اینکه رابطه‌شون با هم براش روشن شده باشه. در اون عهود دوران‌های باستان به دلیل عدم کفایت رشد ذهنی و علمی طبیعی بود که انسان از درک رابطه بین این مظاهر عاجز باشه و اونها رو جدا جدا ببینه. برای اینکه روشنه که شناختن شیء دست آخر یعنی شناختن روابطش، روابطی که با دیگران برقرار می‌کنه یا روابطی که از خودش بروز میده. به عنوان مثال ما دو نفر رو که با هم برادر باشن خوب نشناختیم الا اینکه بفهمیم با هم رابطه مثلا برادری دارن. به همین ترتیب ما نه آب رو شناختیم و نه آتش رو مگر اینکه بفهمیم با هم چه نسبتی دارند. کما اینکه در موضع‌گیری ها و حرکات سیاسی مونن اساساً یک نیرو رو در روابطی که با سایر نیروها از خودش بروز میده باید شناخت، یعنی در همین برخورداش نگرد. به هر حال انسان به دلیل اینکه نمیتونست روابط اشیاء مختلف رو با هم تمیز بده نهایتاً خداگونه ها یا رب النوع هایی هم برای هر کدوم از این مظاهر قائل میشد. ما در جهانی هستیم که در آن هزاران چرایی وجود دارد، مسائلی که علت وجودی آنها با چشمان معمولی انسان دیده نمی شوند. برای نمونه چرا ماه همیشه به دور زمین می چرخد؟
باران چگونه میبارد؟ عامل زمین لرزه چیست؟ آذرخش چگونه به یک باره تاریکی و سکوت شب را می‌درد؟ امروز با پیشرفت دانش بشری پاسخ این پرسش‌ها برای ما به سادگی روشن است. اما در دنیای کهن، از آنجایی که انسان به علت این پدیده‌ها آشنا نبود، از طرفی به خاطر ویژگیش که همواره در پی پاسخ به چرایی‌ها بود، اسطوره‌ها یا خداگونه‌ها را پدید می‌آورد. برای نمونه در یونان باستان، ولکان خدای آتشفشان و نماد جنگ بود. فلور خدای گیاهان بود و انسان دوران باستان گمان می‌کرد گیاهان از آن نشأت گرفتند. زئوس خدای آسمان‌ها و روشنایی بود. اما با پیشرفت دانش و در جریان مبارزه تولیدی و رشد فکری بشر، آب‌باریکه شناخت انسان از جهان گسترده تر شد و رودی شد که هرچه جلوتر می رفت، گستره و ژرفنای آن بیشتر می گشت. بدین ترتیب شناخت انسان از پدیده‌ها و جهان پیرامون از سطح به عمق رسوخ کرد. فهم سطحی از پدیده‌ها جای خود را به ادراک و فهم تعقلی و ژرف بخشید. به ویژه هنگامی که انسان از دوران سیاه و قیرگون سده‌های میانه به بیرون گام گذاشت، این فهم و ادراک از پدیده‌ها ژرفنای بسیار بیشتری پیدا کرد، چرا که انسان برخوردهای عملی را جایگزین برخوردهای اسکولاستیکی کرد. بدین ترتیب با پیشرفت دانش و در سایه گستره و ژرف شدن فهم و ادراک تعقلی بشر، انسان به یک حقیقت در جهان پی برد. با وجود اختلاف‌ها، تضادها و گوناگونی پدیده‌ها، وحدت مظاهر مختلف هستی به اثبات رسید. به این ترتیب بود که با پیشرفت علوم، یعنی در سایه این ادراک تعقلی مورد بحث ما، وحدت مظاهر مختلف هستی علی رغم تمام اختلافات، تضادها و گوناگونی‌هاشون به اثبات رسید. دیگه از نظرگاه علمی جهان ما یک کل یک پارچه به نظر میرسه، از کوچکترین ذرات تا بزرگترین کرات، از آب تا آتش، همه اجزا و اندام بدن واحدی به نظر میرسند که رابطه‌شون با هم به طور نسبی مشخصه. به این ترتیب نظرگاه وحدت گرایانه رشد کرد، نظرگاهی که در جریان تفوق خودش میلش این بود که دنبال منشأ واحد و بستر واحدی برای این مظاهر مختلف پیدا بکنه. خب شناختن یعنی خواستگاه اون شیء مورد شناخت رو هم شناختن، یعنی وقوف بر منشأش از کجا آمده، وقوف بر جریان شدنش، جریانی که به اینجا رسیده. در دوران باستان دریچه اندیشه انسان به سوی عناصر بنیادین هستی
عناصری که تمامی پدیده ها از آن ساخته شده‌اند بسیار تنگ بود. از این رو در مورد این عناصر بنیادین نظرات مختلفی وجود داشت. دانشمندان و فلاسفه‌ای بودند که گمان می‌کردند جهان با تمامی نمودهایش، خورشید، ماه، مذاب گرم برآمده از آتشفشان، کوه‌های یخ مناطق قطبی و تمامی پدیده‌ها از 4 عنصر بنیادین ساخته شدند: آب، خاک، باد و آتش. بر همین پایه مزاجها و طبعهای مختلف انسانی را نیز تفسیر می کردند. فیلسوفان و دانشمندان دیگری هم بودند که منشأ جهان را پدیده‌های دیگری می دانستند. تالس، فیلسوف و دانشمند سده 6 پیش از میلاد، بر این باور بود که جوهر جهان یا مادة المواد هستی آب است. تالس گمان می کرد تمامی پدیده ها از آب ساخته شدند. آناکسیماند، فیلسوفی دیگر از دوران باستان، هوا را جوهر تمامی پدیده های جهان می دانست. هراکلیتوس، فیلسوف سده 5 پیش از میلاد، بر این باور بود که آتش عنصر بنیادین هستی و سازنده تمامی پدیده هاست. اما مهمترین تئوری دوران باستان درباره جوهر هستی دیدگاه ارسطو بود. نظریه‌ای که تقریباً تا سده 16 میلادی بر سراسر افکار اروپا تسلط داشت. به باور ارسطو جهان ما کره‌ای است که خود داخل کره‌ای دیگر قرار دارد. آن کره نیز داخل کره‌ای دیگر، روندی که ادامه دارد. ارسطو هر یک از این کرات را یک فلک می‌دانست. پیش از ارسطو نیز پیروان فیثاغورس درباره اینکه شکل زمین به صورت کره است مطالبی گفته بودند، اما شناخت آنها تنها شناختی ذهنی بود. استدلال کروی بودن زمین را به این علت بیان می کردند که چون دایره کامل ترین شکل است و ما هم باید در پدیده ای کامل زندگی کنیم، بنابراین زندگیگاه ما زمین باید کروی باشد. در رابطه با جهان نیز با همین روش‌های ذهنی باورهایی داشتند. برای نمونه فیلولاوس، یکی از دانشمندان باستان، تعداد سیاره‌های جهان را 10 عدد می‌دانست. استدلال او چنین بود که چون تعداد انگشتان دست ما 10 عدد است، 10 نیز مبنای شمارش است. پس جهان نیز باید از 10 سیاره تشکیل شده باشد. اما چون با محاسباتی که می‌کرد یکی از آنها را نمی‌یافت، به این نتیجه می‌رسید که یک سیاره نامرئی و ناشناخته هم باید وجود داشته باشد. نظیر این قبیل افکار به کم و زیادش کار نداریم. افکار خلاصه ذهنی و بی‌پایه در سراسر قرون وسطی هم حاکم بود. درکی که انسان داشته باشه نسبت به عناصر بنیادین جهان از چی ساخته شده و بعد ساخت خود جهان. وقتی از قرون وسطی و مکتب حاکمش یعنی اسکولاستیسم صحبت میکنیم، ضمناً در نظر داریم که دوران فئودالی هست، فلسفه ثبات و سکون حاکمه و در چنین دوران نظرگاه خواهد بود سوری، به اصطلاح منطق سوری که با سطحیگری تمام برخورد میکنه به اشیاء و جهان.
بعداً در قرون 15 به بعد، به خصوص قرن 16 بعد از خروج از تاریکخانه قرون وسطا که همه میدونیم رنسانسی شروع شد از ایتالیا، نهضت تجدید حیات علمی و ادبی و هنری و سرانجام رسید به برخوردهای علمی جدید. طبیعتاً هر مخالفتی با اسکولاستیسم مخالفتی محسوب میشد با کلیسایی که حافظ این طرز تفکر بود و خلاصه با این مسلح بود، با این نظرگاه و از قبل این نظرگاه حرفاش رو پیش می برد. پس شاید بی خود نباشه که ما می‌بینیم پیشرفت گام به گام علم از این طرف در اروپا همراه بوده با عقب نشینی گام به گام کلیسا که طبیعتاً ربطی به اسلام نداره. در چنین شرایطی هنگامی که جهان گام بر سده 16 میلادی گذاشت، نیکولاس کوپرنیک حقیقت بزرگی را کشف کرد. کوپرنیک کشف کرد که زمین ما مرکز جهان نیست. این خورشید است که در مرکز قرار گرفته و زمین به دور آن می گردد. آنگاه در سده 17 با تلاش‌های دانشمند ایتالیایی گالیلیو گالیله این تئوری بنیان علمی‌تری پیدا کرد. همچنین رنه دکارت دانشمند و فیلسوف فرانسوی سده 17 باز هم بر بادبان کشتی دانش بشری دمید و آن را به گستره بزرگتری از اقیانوس حقیقت هستی راهنمون ساخت. در سده 18 انسان الکتریسیته ساکن را کشف کرد. در همین زمان در پهنه زیست شناسی ژان باپتیست لامارک برای نخستین بار یک تئوری شگفت ارائه کرد. لامارک گفت که موجودات زنده از ابتدای جهان به شکل کنونی نبودند. این سایه‌ای از تئوری تبدل انواع بود. با ورود جهان به سده 19 میلادی در زمینه کیهان شناسی انسان دستاوردهای بیشتری داشت. با تجزیه طیفی نور دانش فیزیک ستاره ها بنیانگذاری شد. اختراع دستگاه‌هایی مانند اسپکتروسکوپ به انسان توان عکس برداری از آسمان را داد. این گونه پرده اسرار ناشناخته فضا بیش از پیش از برابر انسان فرو افتاد. برای نمونه روشن شد که خورشید دارای هسته‌ای با حرارت بسیار بالاست. از طرفی با تجزیه طیفی انسان توانست عناصر سازنده ستارگان را کشف کند و با شگفتی بفهمد که مواد تشکیل دهنده ستارگان همان مواد تشکیل دهنده زمین است. از اون تجزیه طیفی که گفتم نتایجی حاصل شد که یکی از مهمترینش این بود: معلوم شد که ستاره ها هم از همون موادی تشکیل شدند که زمین، که همه منظومه ما. این یک گام بسیار مهم بود که گویی داریم نزدیک میشیم به اون بنیادها و عناصری که سازنده همه چیز هستند و برملا میکنند رابطه بین اشیاء و مظاهر مختلف. بعد تئوری الکترومغناطیسی نور عرضه شد، به دنبالش قوانین ترمودینامیکی جهان آشکار شد و یک جهانبینی جدیدی حالا دیگه باهاش مواجه شدند که داستان رو بذاریم اینجا قطع بکنم. کمی لازمه در مورد این نحوه و طرز تفکر صحبت بکنیم.
اون نظرگاه مکانیکی هست. بعد از اون قوانین کشف قوانین ترمودینامیک، نظر بعضی از دانشمندان این بود که تنها انرژی که در جهان هست انرژی مکانیکی. به این ترتیب بدون که بخوایم زیاد بحثمون رو گسترش بدیم، نتیجهش این میشد که جهان به مثابه ماشین در نظر گرفته میشه. جهان به مثابه ساعت، جهان به مثابه ماشین، جهانی که روزهای اول زندگی بشر چقدر پراکنده و گسسته بود تا اینجا اینقدر انتظام پیدا کرد که به مثابه یک ماشین که اجزای مختلفش با هم رابطه داره در نظر گرفته شد. ولی طبیعی است که وحدت چنین مجموعه‌ای هم وحدتی است ماشینی، وحدتی است که از بیرون خود شیء به اصطلاح تأمین میشه، در اون جوش نیست، برونزاته. وحدت اجزای ماشین همه میدونیم خیلی فرق داره با وحدت اجزای بدن، به مقدار زیادی گسسته است، پیوسته نیست. یعنی ارتباط بین اجزای مختلف ماشین ارتباطی سرد، خشک و بیروح، نه گرم و خیلی ظریف و حساس. این پیشرفت که جهان رو مثل ماشین نگاه کردن، اگرچه پیشرفت بود و خیلی مسائل حل میکرد، بعضی از مسائل رو حل میکرد یا بگیم بهتره، ولی در خیلی از مسائل هم گمراه میکرد. کمان که اگر ما به بدنمون عیناً اینطور نگاه کنیم که به یک ماشین داریم نگاه میکنیم، برای اینکه نشون بدم که در مقابل مسائلی که حل کرد ضمناً که جاهای گمراه میکرد، یک مثال میزنم. اون در مسئله حیاته. مسئله حیات که همه میدونیم از ابتدا برای بشر مطرح بود که چه مسئله‌ای هست. اوائل فکر میکردن همه چیز زنده است، با یک قیاس به نفس فکر میکردن همه چیز زنده است. خب بعداً با تفاوت‌هایی که موجود زنده نشون میداد از خودش در قیاس با موجود غیر زنده، این عقیده که همه چیز زنده است از مقبولیت افتاد، برای اینکه اشیا دیگه طبقه بندی شد، بشر تونست بین زنده و غیر زنده به هر حال تفاوت بذاره. اما این بار به دنبال جستجو در مفهوم حیات یا پاسخ دادن به مفهوم حیات از مشاهدات سطحی شروع شد. این مسئله که مثلا توی خاک مرطوب کرم درش میرویه، یا توی گوشت گندیده که قبلا آثاری از حیات وجود نداشت، حالا موجودات جمع میشن. اینطور به گمان میرسید که این موجودات نه از والدین بلافاصله خودشون، بلکه مثل این که خلق الساعه و خود به خود توی محیط مساعد هم میتونن ایجاد بشن. از اینجا نظریه‌ای به نام خلق الساعه شکل گرفت که در سراسر دوران حکومت فلسفه اسکولاستیک در قلمرو زیست شناسی تنها به هر حال نظریه مسلط بود که فکر می‌کردند فیلسوفای مختلف که موجودات زنده گوناگون از آب، چوب، پهن، خاک مرطوب و اینجاها از داخل اینها ایجاد میشن، یا به قول بعضی دیگرشون از تأثیر بخارات خورشید بر روی خاک. این نظریه خلق الساعه به همین ترتیب بود. پیش از آن نیز ارسطو نظریه‌ای درباره چگونگی به وجود آمدن دنیای زنده ارائه کرده بود. به باور ارسطو در جهان عناصر چهارگانه‌ای وجود دارند: آب،
خاک، آتش و هوا. ارسطو میپنداشت که از ابتدا روح در این عناصر چهارگانه وجود دارد. حال بسته به اینکه در ساختمان یک موجود زنده کدام یک از این عناصر وجه غالب را داشته باشد، موجودات خاصی در آن شرایط مناسب خلق می شوند. برای نمونه بر پایه این بینش ارسطو گیاهان محصول خاک هستند. جانوران آبی از آبها پدید آمدند. جانوران زمینی ساخته هوا هستند و ساکنان اجرام آسمانی از آتش پدید آمدند. اما هنگامی که قطار دانش بشر به نیمه سده 17 میلادی رسید، نظریه خلق الساعه ضربه جدی دریافت کرد، چرا که پیشرفت دانش بشری پایه اسکولاستیکی این نظریه را رد کرد. آرام آرام چشم انسان به این حقیقت باز شد که موجودات زنده یکباره به وجود نمی آیند. لویی پاستور، دانشمند فرانسوی، با آزمایش‌های مختلف دریافت که این برداشت که از آب گوشت یا محیط‌های مشابه موجودات زنده‌ای مانند کرم و پشه تولید شوند اشتباه است. این چنین دیگر تردیدی در بطلان نظریه خلق الساعه باقی نماند. ولی باز مسئله به جای خودش باقی بود که پس حیات چیست و منشأش چیه. اینجا بود که نظرگاه مکانیکی، همون که گفتیم جهان رو مثل ماشین می‌بینه و طبیعتاً از نظر فلسفی هم ماتریالیست هست، مادی هست، به دنبال این گشت که حیات رو تشخیص بده که چی هست. اینجا درست به نقطه مقابل اسکولاستیکا رسید. اونها یعنی به این معنا که مرز بین حیات و غیر حیات رو باز نادیده گرفت، فراموش کرد. به این معنی که فکر میکرد حیات رو هم میشه با قوانین فیزیک و شیمی تجزیه تحلیل کرد، تفسیر کرد و توضیح داد. این تلاش برای ساده کردن، برای لوس و مبتذل کردن ارگانیسم، موجود زنده، بدن تا حد دستگاه‌های ماشینی و مکانیکی استدلالاتی از این قبیل داشت. مثلا خب مگه آدم غذا نمیخوره، کار میکنه، راه میره. به همین ترتیب سوخت غذای ماشینه، حرکت میکنه، انرژی هم پس میده، کار میکنه. آیا مسئله ولی فقط همینه؟ پس کو تمایز کیفی بین موجود زنده و یک دستگاه ماشین؟ این نظرگاه در این حال که مسائلی رو حل کرد، در بعضی جاها هم اگر میخواست مدعی بشه گمراه میکرد به جای اینکه راه نشون بده. حالا بذارین داستان رو ادامه بدیم. توی قرن 19 هم بودیم، به همینجا ختم نمیشه. اون چیزایی که تا به حال گفتیم در مورد قرن 19 هم همه چیزهایی نبود که در قرن 19 هم به دست آوردیم در مورد شناخت جهان. دستاوردهای بسیار شگفت‌تری هم در اونجا هست. بعد از اینکه در اوائل قرن علم فیزیولوژی بنیانگذاری شد و همینطور بعد از آشکار شدن جهان میکروبی و جهان میکروب‌ها، راه باز شد برای ورود نظریه تکامل. تکامل در قلمرو زیست شناسی، تکامل جانداران و جانوران منظور هست. قبل از این فکر می‌کردن که
از منشأ‌های مختلف، از مبدأ‌های متکثر موجودات زنده ایجاد شده. تا دنیا بوده، مثلا اسبی بوده، انسانی بوده و امثال هم با منشأ‌های مختلف که همونطوری که گفتیم اول لامارک فرضیه و مطرح کرد در این مورد که میتونن موجودات زنده به هم تبدیل شده باشن. میبینیم میل میکنه به سمت منشأ واحد و بعداً که میریم جلوتر سرانجام راه باز شد برای با مطالعات دیرین شناسی، با مطالعات زمین شناسی که شرح علمیش رو میشه توی کتاب علمی پیدا کرد و نیازی به اشاره بهش در اینجا نداریم. راه باز شد برای داروین. داروین بعد از مشاهدات و تفکرات خودش و آزمایشاتش در سال 1858 کتابی رو به عنوان اصل انواع تقدیم کرد. کتاب قوقایی به پا کرد. حسب المعمول کلیسا به مخالفت پرداخت. چکیده کتاب خلاصه این بود که انواع یا موجودات جاندار مختلف اصل واحدی دارند. به قول قرآن و تفسیری که بسیار لفظی که پدر طالقانی به عمل آورد، نفس واحده هستند به اصطلاح. به این ترتیب ما موجودات زنده را قبل از اون، یعنی افکار زمان، جدا جدا می‌دیدند. حیوانات مختلف و جانداران مختلف، هر کدوم از اینها اصل جداگانه‌ای براشون تصور می‌رفت. حال این که الان این فرضیه مطرح شد که اینها از هم مشتق شدند یا به هم مبدل و تبدیل شدند. قبل از این همونطور که قبل از کپلر و کوپرنیک دیدیم کره زمین مرکز هستی تصور میشد، اینجا هم همینطور. انقلابی که داروین ایجاد کرد، قبل از اون انسان باز مرکز و اساس جانداران تلقی میشد بدون درک رابطش با اونها. ولی بعدا مسیر روشن شد، ارتباط بین جاندارها و جانورهای مختلف. این نظریه انقلابی در زیست شناسی ایجاد کرد. دامنش به همه علوم هم کشیده شد. اصلا دینامیزم یعنی موتور محرک جدیدی برای دنیای علم شد. تا پیش از انقلابی که کشف داروین در مورد زیست شناسی ایجاد کرد، انسان میان خود و سایر جانداران رابطه ای نمیدید. از این رو گمان میکرد نقطه مرکزی موجودات زنده مرکز و اصل و اساس خودش است، یعنی انسان. نوامبر 1859 میلادی، آبان 1238 خورشیدی، چارلز داروین با انتشار کتاب درباره اصل انواع از راه انتخاب طبیعی نظریه تکامل خود را بیان کرد. این نظریه در دنیای زیست شناسی انقلابی به وجود آورد، یک دگرگونی که آثار آن به سایر پهنه‌های دانش بشری هم راه برد. نظریه تکامل داروین دینامیزم و موتور محرکی جدیدی برای جهان دانش شد. با دستاوردهای داروین
سلسله مراتب و روابط جانداران مختلف روشن شد. تا آن زمان انسان هر کدام از جانوران را جدای از سایر جانداران می‌دید. اسمی که یورت میکنان در مرغزار می‌دود هیچ رابطه وجودی با سایر جانداران نداشت. عقابی بالگستر در آسمان از سایر جانداران جدا بود. نهنگی شناور در اقیانوس تنها رابطه وجودیش در چارچوب گونه نهنگ ها معنا می‌داد و انسان نیز وجود خود را در رابطه با هیچ جانداری دیگر نمی‌دید. حال با کشف داروین روشن شد که از نظر وجودی تمامی موجودات زنده در رابطه‌ای تنگاتنگ با یکدیگر هستند، مانند یک زنجیر در یک سلسله مراتب مشخص در پی یکدیگر قرار گرفتند. بذارین یادآوری کنم اینجا باز یه چیز دیگه تداعی میشه که اونجا ناتمام گذاشتیم. بین دنیای مرده و دنیای زنده، دنیای با حیات و دنیای بی حیات خلایی بود، مرز پرناشدنی وجود داشت. بعداً فرضیات جدید زیستشناسی این مرز رو هم پر کرد، یعنی جاده هموار شد از دنیای غیر زنده به دنیای زنده. معلوم شد که حتی معمای حیات رو بایستی در ماقبل خودش اجسام عالی که در روی کره زمین بودن جستجو کرد. بنابراین خلأ مطلقی وجود نداره. ملاحظه می‌کنیم گویا زنجیری داره کامل میشه که مال جانوران رو تا حالا گفتیم که در رأس قله این زنجیر انسان قرار داره. همونطوری که داروین نشون داده بود که سرچشمه موجودات عالی رو باید در تحول و تکامل سیستم‌های ساده اولیه پیدا کرد، بعداً سرچشمه حیات رو هم در تحول سیستم‌های بسیار ساده‌تری پیدا کردند و زنجیر ما به کمال گرایید. آخه ما داشتیم مظاهر مختلف هستی رو، انسان، حیوان، کوه یا درخت، اینها رو مطالعه می‌کردیم که مسئلهشون چی هست. این هم پس یک به هم پیوستگی دیگه، گسستی در زنجیر وجود داشت، در زنجیر وجود هستی که ما درش محاط هستیم، این آشکار شد. تقریباً همزمان با کارهای داروین از نظر جامعه شناسی هم تلاش‌هایی به وسیله ماس صورت گرفت و صرف نظر از باز ورود در خود حرفا یا خود تئوری، تکامل اجتماعی هم روشن شد. معلوم شد که جوامع اصلا از اول به این صورت نبوده، از اول حساب ارباب و رعیتی نبوده یا کارگر یا سرمایدار. اینها خودشون هم مثل اون سلسله حیوانات مراتبی دارند و به هم تبدیل شدند. یک نظام، یک سیستم اجتماعی از توی یکی دیگه اومده بیرون. پس یک گسست دیگه پر شد. باز هم زنجیر رو به کمال. سلسله تحولات اجتماعی تا حالا داریم، سلسله تحولات جانوری رو داریم و حالا باز ادامه می‌دیم. در سال 1869 مندلیوف شیمیدان جدول عناصر رو تنظیم کرد. سال 1869 میلادی 1248 خورشیدی دیمیتری ایوانوویچ مندلیوف، دانشمند روسی، جدول عناصر مختلف را
بر پایه نظمی ویژه ارائه کرد. تا آن زمان حدود 63 عنصر شناخته شده بود، اما این عناصر طبقه بندی و نظمی نداشت. طبقه بندی یعنی دست یافتن به شناخت پدیده. جدول مندلیوف عناصر را طبقه بندی کرد و بر پایه نظم و قانونمندی کنار یکدیگر چید، طوری که جای هر عنصر در جدول مندلیوف مشخص شد. این نظم و طبقه بندی حتی توان پیش بینی عناصری را داشت که هنوز یافت نشده بودند. پس از این کشف بزرگ، جهشی دیگر در اکتشافات انسان راه را بر فهم اسرار درونی ماده هموار ساخت. این جهش کشف اشعه ایکس یا اشعه کاتودیک بود. تئوری اتمی بوهر و کشف ایزوتوپ اتم‌های مختلف تردیدی باقی نگذاشت که اتم از یک هسته مرکزی با بار مثبت تشکیل شده است که الکترون با بار منفی پیرامون آن در گردش است. این کشف عبور قطار پیشرفت دانش انسان از یک گردنه سخت را نوید می‌داد، چرا که انسان از دیرباز در پی فهم راز ساختار درونی ماده بود و اینک قفل سربسته این راز گشوده شده بود. ببینید نهایتاً رفتیم در درون اتم و این دیگه علمی و بعد مشخص شد که تفاوت عناصر اولیه، وقتی ما این لاستیک رو میبینیم از تعداد زیادی عناصر ساخته شده، ولی وقتی تجزیهش بکنیم نهایتاً مثلا فرض کنیم به ازوت یا به آهن میرسیم، همینطور بعد معلوم شد که خود این عناصر یعنی ازوت یا آهن یکی از تفاوت‌های عمده‌شون در تعداد الکترون‌های مدار خارجی اون اتم هست. ملاحظه می‌کنیم میل داریم می‌کنیم به هرچه بیشتر به وحدت، از تکثر مظاهر به وحدت مبادی و ریشه ها داریم نزدیک میشیم. سرانجام روشن شد که ساده ترین عنصر هیدروژن هست، شماره 1 در جدول مندلیوف. پس سنگ بنای جهان ماست، جهان مادی و علمی که ما میبینیم. این هیدروژن سنگ بناست. حالا میتونیم بشناسیم جهان عینی که ما میبینیم و در معرض حواسمون هست، سنگ بناش هیدروژن، که بعد چنان که خواهیم دید با طی تحولات خاصی اجسام و عناصر دیگه، عناصر اولی مثل هلیوم، کربن الی آخر ازش ساخته شده. سرانجام هم تئوری وحدت ماده و انرژی بین اینها مبسط بود، روشن شد. تلسکوپ های از این جهان سحابی رو، جهان سحابی ها رو آشکار کردند، کشف کردند. سیر تکاملی ستاره ها از پیدایش تا مرگشون آشکار شد. وارنیکتون مکانیزم این تکامل رو در تئوری خودش راجع به ساختمان ستاره ها نشون داد. تجزیه کیفی نور ستاره ها اسرار داخلی اونها رو آشکار کرد و خلاصه در این مسیر یک تئوری دیگری به نام ترانسموتاسیون که تبدل عناصر به هم هست، چطوری هیدروژن تبدیل شده به هلیوم، اینم آشکار شد. پس با تلاش‌های اخترشناس‌ها داستان تکامل کرات و کهکشان‌ها و اینها روشن شد. یک زنجیره دیگه. حالا 3 تا زنجیر رو بگذاریم در کنار هم
و کل مسیر رو رسم کنیم. از هیدروژن، سنگ بنا، تا ساخته شدن عناصر دیگه، خلاصه کنم تکامل معدنی طبیعت. بعد از اون با پر شدن فاصله بین حیات و بی حیات، از توش تکامل جانوری، و بعد از اون با اومدن انسان تکامل اجتماعی. پس ما میتونیم کل مسیر رو تا به حال رسم کنیم. خب حالا به این ترتیب فاصله پرناشدنی بین پنبه نرم و آهن سخت دیگه برای ما پر شده. دیگه میدونیم اینا با هم چه رابطه‌ای دارن. روی کدوم حلقه از کل زنجیر رو تشکیل میدن. و بنابراین نیازی هم نیست خود به خود که کسی بیاد برای اینها مظاهر و رب و نوع‌های مختلف تشخیص بده. به عبارت دیگه حالا ما به اتکای دستاوردهای علمی، همونطور که یک فرهنگ لغت انبوهی از لغات مختلف رو در خودش گرفته، با نظم مرتب، با مشتقاتش، ما هم فرهنگ لغت تکامل رو داریم. یا همونطور که دفتر کل آمار، اداره آمار و ثبت موالید به ترتیب زمان افرادی، بچه‌هایی که به دنیا اومدن با پدر مادراشون ثبت کرده به ترتیب، ما هم چنین چیزی داریم. فرهنگ کلمات و شناسنامه مظاهر و اشیاء مختلف هستی. یعنی قادریم جریان تکامل مادی رو، تکامل دنیایی رو که در معرضش هستیم، از ساده ترین عنصر شناخته شده، تا به حال شناخته شده البته، که هیدروژن با یک دونه الکترون در مدار خارجی اتمش، تا پیچیده ترین صورت فعلی، یعنی زندگی اجتماعی انسان، این رو تعقیب بکنه.